وقتی که ما وارد یک رابطه میشیم، از زمانی که شروع میکنیم به یک سری استانداردها در ذهن خودمون فکر میکنیم و اونها رو برای خودمون به عنوان معیار قرار میدیم. به عنوان مثال اینکه از طریق مثلا ظاهر شخص یا از طرف رفتار اولیه‌اش یک قضاوتی میکنیم و حالا سبب این میشه که ما از اون آدم خوشمون بیاد و با اون شخص وارد رابطه بشیم. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، میزبان شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط بین انسان ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب این پیج مفید فایده باشه و اگر اون رو دوست داشتید با دوستانتون به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از پیج خودتون حمایت کنید. سپاسگزارم. نکته اولی که در ابتدا میتونم بهش اشاره بکنم، نیاز بشر از روز اول تا ابدیت بر این بوده که انسان‌ها برای خودشون یک همدم و یک همراه داشته باشن. در بین جاندارانی که غیر از انسان هستند، نوع رفتار و انتخابی که برای طرف مقابلشون به عنوان یک پارتنر یا یک شریک انتخاب میکنن کاملا متفاوت‌تر از انسان هاست. در حیوانات هم که ما میبینیم نوع زیبایی شناختی و نوع حس قدرت طلبی سبب این میشه که به سمت جفت قدرتمندتر و زیباتر جذب بشن. حالا طبق غرایز انسانی ما متفاوتتر از بقیه موجودات زنده عمل میکنیم و نوع نگرشمون نسبت به عواطف و احساسات و ابراز اونها کاملا متفاوت از گونه دیگه ای از موجودات زنده است. در اتفاقاتی که در جهان هستی داره میفته، روند مشکلداری در تمام روابط به شکل‌های مختلفی خودش رو بروز میده. وقتی که ما وارد یک رابطه میشیم، از زمانی که شروع میکنیم به یک سری استانداردها در ذهن خودمون فکر میکنیم و اونها رو برای خودمون به عنوان معیار قرار میدیم. به عنوان مثال اینکه از طریق مثلا ظاهر شخص یا از طرف رفتار اولیه‌اش یک قضاوتی میکنیم و حالا سبب این میشه که ما از اون آدم خوشمون بیاد و با اون شخص وارد رابطه بشیم. هر کسی یک معیار و استانداردی رو برای خودش قائل میشه. یکی از قد بلند، از به قول معروف رنگ چشم، استایل، نوع پوشش، نوع رفتار، نوع گفتار و هر کسی طبق سلیقه خودش طرف مقابلش رو میپسنده و انتخاب میکنه. در این راستا اتفاقات خیلی عجیبی ممکنه بیفته، چون ما وارد یک رابطه با شخصی میشیم که هیچ گونه شناختی از گذشته اون آدم نداریم و نمیدونیم این آدم با چه خصوصیات اخلاقی قرار وارد زندگی ما بشه. وقتی که با این دسته آدم ها برخورد میکنیم، اون وقته که میبینیم که باید در ابتدا بدونیم که خودمون چی خواستیم و بعداً بریم سراغ طرف مقابلمون، همراهمون و همدممون که اون هم به سمت ما گرایش پیدا بکنه و علایق مشترکی رو با هم تجربه کنید. در بین حیوانات هم این نوع قدرت طلبی و زیبایی شناختی وجود داره. در این صورت هستش که جفتی که قوی‌تر هست و زیباتر هست طبیعتاً میتونه زوج بهتر و همراه بهتری رو برای ادامه بقای خودش انتخاب بکنه. چیزی که در بین ما آدم‌ها هم وجود داره، اما به نوعی پیشرفته‌تر، آگاهانه‌تر و با عواطف و احساسات بیشتر. زمانی که ما به سمت یک انسان جذب میشیم، در وهله اول از زیبایی ظاهری اون تحسین میکنیم و بعد از موقعیت اجتماعی اون. زمانی که ما میخوایم جذب همدیگه بشیم، اول از همه آن چیزی که به صورت بصری بهش نگاه میکنیم ما رو جذب میکنه. در بین همه موجودات نیاز به بقا وجود داره. همه ما نیاز به تشکیل خانواده و ادامه نسل خودمون داریم. اما اتفاقی که این وسط وجود داره که ما آدم‌ها به گونه‌ای متفاوت با احساسات و عواطف گوناگون و خالص‌تر و آگاه‌تر نسبت به بقیه موجودات زنده در انتخاب شریک زندگیمون قدم برمی‌داریم. چیزی که برای من خیلی جالب هستش این هستش که آدم‌ها گاهی وقتا جذب چیزهای نازیبا میشن که از نظر ما نازیباست، ولی در اون نفر مقابل جذابیتی وجود داره که اون شخص آگاهانه اون نازیبایی رو به جذابترین شکل ممکن میبینه. یعنی ما در رابطه با خیلی از جفت‌ها و آدم‌ها و خیلی از ارتباطات و روابطی که در کنار هم دیگه میبینیمشون، شاید قضاوت خیلی سطحی داشته باشیم و اینکه نگاه بکنیم که آیا این دو نفر به هم میان یا نمیان. یعنی ممکنه یک نفر خیلی از نظر ظاهری اتو کشیده باشه
ولی طرف مقابلش بسیار آدم معمولی یا حتی شلخته‌ای به نظر برسه. این حق انتخاب در همه ما انسان ها وجود داره. اما از تمام این صحبت ها میخوام به این نقطه برسم که ما در ابتدا باید ببینیم که هدفمون از انتخاب یک انسان و یک شریک و یک همراه و همدم چیه. در وهله اول باید به خواسته های خودمون آگاهی پیدا بکنیم و ببینیم هدفمون رو از آغاز یک رابطه چی میخوایم. ببینیم یک رابطه مستمر میخوایم یا یک رابطه یک شبه. بستگی داره هدف ما از نوع شروع یک رابطه چی هستش. ببینید ما در تمامی اشکال زندگیمون از تنهایی گریزون هستیم و میخوایم وارد یک جریانی بشیم که در اجتماع قرار بگیریم، در روابط قرار بگیریم و آدمی که در کنار ما قرار میگیره نقش حمایتگر ما رو هم داشته باشه. اما از نظر ظواهر امر خیلی وقتها ما آدمهای اشتباهی رو انتخاب میکنیم. یعنی در وهله اول جذب زیبایی و جذابیت اون آدم میشیم و زمانی که رفته رفته اون ارتباط صمیمیتر و نزدیکتر میشه، اون وقت متوجه میشیم که نه، این آدم با استانداردهای ذهنی ما خیلی متفاوته. پس برای اینکه از این تفاوت و از این اختلاف جلوگیری کنید، در ابتدا به ساکن باید ببینیم که خودمون از یک رابطه چی میخوایم و هدفمون از برقراری اون ارتباط چیه. ببینید برای اینکه شما 100 یک رابطه رو داشته باشید، در ابتدا باید چندین 10 رو در وجود خودتون پیدا بکنید و به دست بیارید. هرگز شما نمیتونید از 0 به 100 برسید. شما هم باید یک سری المان‌ها و فاکتورها رو در درون خودتون پیدا بکنید و به دست بیارید تا اون وقت در رابطه مشترکتون 100 طرف مقابلتون رو داشته باشید. حالا میایید بر اساس نیازهایی که در درون خودتون وجود داشته و اون خواستگاه‌هایی که در آینده برای خودتون در نظر گرفتید وارد یک رابطه میشید و میبینید که نقطه نظرات بسیار مشترکی با هم ندارید و از همدیگه از نظر ذهنی و عاطفی خیلی دور هستید. این اتفاق به شما این آلارم رو میده که از این رابطه بلافاصله خودتون رو خارج بکنید. چیزی که در همه جا در همه رابطه ها وجود داره این امکان هستش که هر لحظه که شما نخواستید از اون رابطه خارج بشید و خودتون رو به آرامش برسونید. و در ادامه موضوعی که دارم خدمتتون عرض میکنم، حالا هم از نظر یک آقا و هم از نظر یک خانوم، من نوع خواستگاه ها رو خدمتتون عرض میکنم که ببینید که نوع نگاه های متفاوتی که هر آدمی از طرف مقابلش داره چیه. معمولا از جانب خانوم ها عرض میکنم، معمولا این هیچ چیزی مطلق نیست و حالا به یه نسبیتی ما داریم یک مثالی میزنیم. طبیعتا خانوم ها درسته علاوه بر این که امروزه دختران سرزمین من آدم های مستقلی هستن و خودشون تحصیل کرده هستن، شاغل هستن، درآمد دارن و اون استقلال مالی و اجتماعی خودشون رو دارن، اما همیشه به دنبال یک حامی قدرتمندتر میگردن. یعنی دوست دارن وارد رابطه‌ای بشن که از نظر علاوه بر احساسی، از نظر اجتماعی، از نظر اقتصادی و از نظر خیلی فاکتورهای دیگه اونها رو بتونه حمایت بکنه. از نوع نگاه آقایون هم خب طبیعتاً دنبال زیبایی بیشتر میگردن و این زیبایی حالا هر کسی به سلیقه خودش استانداردهای متفاوتی داره، ولی همه ما انسان‌ها جذب زیبایی میشیم. این کاملا یک امر طبیعیه. زمانی که خب یک آقا در انتخاب یک خانم پیش قدم میشه، در نهایت اون خانم هستش که انتخاب میکنه. چون ببینین در جامعه‌ای که ما رشد کردیم قاعده بر این هستش که آقایون پیشنهاد میدن، خانم ها میپذیرن. ممکنه یک خانم در طی روز یا در طی ماه و سال هزاران پیشنهاد داشته باشه، اما در نهایت اون هستش که یکی از این هزاران رو انتخاب میکنه. ولی برای آقایون این قضیه بسیار محدوده، یعنی کمتر موقعیتی پیش میاد که از طرف یک خانم دعوت بشه و ابراز احساساتی دریافت بکنه. برای اینکه ما در این شرایط بتونیم انتخاب بهتری داشته باشیم، باید توجه بکنیم که هر کدوم از ما استانداردهای ذهنی خودمون رو باید به کناری بگذاریم، چون داریم وارد یک ارتباط با یک انسان ناشناخته میشیم. یعنی از هیچ گونه سلایق، ادبیات، تربیت، شخصیت و هیچ چیز اون آدم آگاه نیستیم.
خب برای اینکه بتونیم یک رابطه منسجم رو شروع بکنیم، باید حواسمون به این باشه که گاهی از خواسته های خودمون عقب نشینی بکنیم و به خواسته های طرف مقابلمون نزدیک بشیم. نه در حدی که تمام شخصیت خودمون رو از بین ببریم یا بشیم یک انسان مطیع و برده. خیلی از روابط زمانی که آدم‌ها وارد یک رابطه جدید میشن، سعی میکنن که خوب خودشون و در حقیقت بست خودشون رو ارائه بدن. یعنی میخوان بهترین اون خصوصیاتی که دارن رو به نمایش بگذارن و گاهی وقتا این اشتباه به وجود میاد برای طرف مقابل که شما همینید. اما وقتی که زمان میگذره و با زوایای مختلفی از بعدهای شخصیتی همدیگه آشنا میشید، اون وقت میبینید که خیلی از اون اتفاقاتی که در روزهای اولیه بوده یک نمایشی برای جذب همدیگه بوده و اون وقتی که اعلان خطرها به وجود میاد و شما تازه کم کم متوجه میشید که با چه شخصی وارد چه رابطه‌ای شدید. اما از اونجایی که درگیر روابط احساسی میشید و طی یک مدت حتی کوتاه اون علاقه و اون عشق در وجود شما شکل میگیره، اون وقت زمانی میشه که خیلی وقتا اون اعلانهای خطر رو دیگه در نظر نمیگیرید و همچنین در اون رابطه ادامه میدید و ممکنه این خطرات بسیار زیادی رو برای شما به همراه داشته باشه. تفاوت نمیکنه چه خانوم باشید چه آقا. این رد فلگ ها در حقیقت برای همه انسان ها هست. ولی از اونجایی که دیگه انسان احساس میکنه که عاشق شده، خیلی وقتا پذیرش این که منطق رو برای عقلانیت به کار ببره رو کنار میگذاره و با احساساتش جلو میره و این کاملا نقطه اشتباهیه که همه ما حداقل یک بار تجربهش کردیم. خب اون وقته که ما به خودمون نگاه میکنیم و میبینیم از اون چیزی که میخواستیم بسیار فاصله گرفتیم، نه تنها یک انتخاب خوب و درست نداشتیم، بلکه وارد یک رابطه بسیار مسموم شدیم و این همچنان برای اینکه اون احساس درگیر هست سعی میکنیم که ادامه بدیم و این ادامه دادن بزرگترین خطره. زمانی که میبینیم که من عاشق شدم، مدتی از این رابطه گذشته و خب دیگه شهامت این رو پیدا نمیکنید که خودتون رو از این رابطه بیرون بکشید. این اتفاق زمانی میفته که اتفاقات بسیار بدی در درون شما شکل میگیره. حس ناامنی، حس دوست نداشته شدن، حس عدم اعتماد، عدم اطمینان و خیلی چیزهای دیگه. خب نمیشه گفتش که از هر رابطه انسان میتونه سریع خارج بشه و یا اینکه احساساتش رو از سر راه آورده و میتونه هر روز وارد یک رابطه جدید بشه و تجربیات جدیدی داشته باشه. ما باید یا خودمون تجربه بکنیم یا از تجربه دیگران استفاده بکنید. مطالبی که خدمتتون عرض میکنم همون تجربیات دیگرانه. یعنی چیزی هستش که اکثر ما حالا چه در زندگی شخصی خودم و یا اطرافیانم اونها رو دیدم و امروز دارم با شما به اشتراک میگذارم تا اینکه بتونیم جلوگیری کنیم از آسیب‌های بیشتر. این زمانیه که همه ما وارد اون رابطه سمی شدیم، خطرات رو درک کردیم، ولی خب شهامت خروج از اون رو نداریم. خب باید چیکار بکنیم؟ باید خودتون توجه داشته باشید که چجوری میتونید خودتون رو از این بند رها کنید. این به معنای بی‌بند و باری نیست. از اینکه یک رابطه خارج بشید و وارد یک رابطه دیگه بشید، هیچ اتفاقی نیستش که شما رو بخواد منع بکنه و شما رو در اون رابطه مسموم نگه داره. همه ما انسان‌ها آزاد به دنیا اومدیم و حق انتخاب داریم و باید آزادانه هم زندگی کنیم. وقتی که میبینید یک رابطه دچار مشکل میشه، باید نهایت تلاشتون رو بکنید که اول از همه از نظر احساسی و عاطفی خودتون رو از طرف مقابل جدا بکنید. اون وقتی که خیلی از حقایق براتون آشکار میشه. چون از قدیم گفتن که عشق کوره و کسی که عاشق میشه عیوب طرف مقابلش رو دیگه نمیبینه. ولی زمانی که از نظر عاطفی خودتون رو جدا بکنید، اون وقت کم کم چشمانتون باز میشه و میتونید اون اتفاقات وحشتناکی که داره اتفاق میفته رو به راحتی و آسونی ببینید. وقتی که این اتفاق میفته، شما یک انسانی میشید که احساس سرخوردگی میکنید، ولی اصلاً از این موضوع نترسید. عواقب بودن در یک رابطه اشتباه به مراتب خطرات و آسیب‌های بیشتری به شما میزنه تا جدا شدن از اون رابطه. وقتی که از اون رابطه رهایی پیدا بکنید، اون وقت زمان این هستش که دوباره ذهن خودتون رو جمع‌بندی بکنید و به این نتیجه برسید که من یک انتخاب اشتباه کردم، اما یک انسان با تجربه تر شدم. میگم همه ما نیاز به همدم داریم، نیاز به همراه داریم، نیاز به همدل داریم
و برای عبور از خیلی از مسائل زندگیمون دوست داریم که یک نفر در کنارمون باشه که نقش حمایتگر رو داشته باشه. گاهی وقتا آقایون، گاهی وقتا خانم‌ها این نقش حمایتگر رو برای ما بازی میکنن. تفاوت جنسیتی وجود نداره. هر کدوم از ما میتونیم در یک رابطه نقش مکمل رو بازی کنیم یا نقش یک رهبر رو. ببینید در یک رابطه مثل یک انسان و سایش میمونه. هر کدوم که جلو بیفتن طبیعتاً پارتنر و شریکش از اون تبعیت میکنه. اگر مرد جلو باشه خانم سایه میشه و تبعیت میکنه و بالعکس. خب قرار نیستش که ما در یک رابطه نقش آدم و سایه رو بازی کنیم. ما قرار شانه به شانه نقش همراه همدیگر رو داشته باشیم. این اون چیزیه که تمامیت ساختار فکری ما رو باید شکل بده که انسان‌ها دنبال روی همدیگه نیستن. اگر ما به این درک و فهم از این موضوع برسیم که آدم‌ها همراه و همدل و همقدم همدیگه هستن، بخش بزرگی از مشکلات و مسائل رابطه‌ها حل میشه. خب متاسفانه در برخی از روابط سوء استفاده های متفاوتی وجود داره، از جمله در شرایط اقتصادی اکنون. یعنی هر کسی دنبال این هستش که از طرف مقابلش یک انتفاع مالی داشته باشه یا یک حمایت مالی بشه یا ساپورت بشه. اما این دقیقاً همون نقطه‌ایه که ما دچار سقوط میشیم. یعنی زمانی که وابستگی مالی رو به طرف مقابلمون داشته باشیم، مجبور میشیم که مطیع اوامر و خواسته های اون طرف باشیم. چرا؟ چون اون میگه من هزینه دارم میکنم، خب طبیعتاً طبق سلایق من باید رفتار بکنی، باید لباس بپوشی، باید اون چیزی که من میخوام رو رعایت بکنی و اون گونه که من میخوام رفتار بکنی. خب این باعث سرخوردگی میشه، چون شما رو از آن چیزی که هستید در حقیقت داره جدا میکنه و شما رو از خودتون دور میکنه و بعد از مدتی میبینید که در این رابطه هیچ چیزی از خودتون دیگه وجود نداره و از تبدیل شدید به یک انسانی که در حقیقت تحت سلطه است و هیچ کاری رو به امر و خواست و اراده خودتون انجام نمیدید. اون وقتی که ما آدم ها میبینیم از اصل خودمون بسیار فاصله گرفتیم. این اتفاق بسیار وحشتناکیه و این چیزی هستش که شما رو در درون خودتون از بین میبره و ما متاسفانه درگیر این رابطه ها میشیم، درگیر این رابطه ها میمونیم و جالبه تمام اینها رو تجربه میکنیم و با کوله‌باری از شکست، سرخوردگی، حس انزجار و نفرت وارد یک رابطه بعدی میشیم که اون طرف دوم بسیار انسان بیگناهیه. چرا؟ چون تمام اون تروماها و اون تمام اتفاقات تلخی رو که شما از سر گذراندید رو میخواین روی نفر دوم پیاده کنید و از اون انتقام بگیرید، در صورتی که اون هیچ کاری رو با شما انجام نداده. این به معنای با تجربه تر شدن نیست. قرار ما از تجربیاتمون اتفاقات بهترش رو یاد بگیریم و اون اتفاقات و خطاهایی که کردیم رو سرلوحه عبرت خودمون قرار بدیم و اونها رو دیگه در رابطه بعدیمون تکرار نکنیم. اما متاسفانه در جامعه ما کاملا داره برعکس اتفاق میفته. یعنی تمام لطماتی رو که در رابطه اول خوردیم با خودمون حمل میکنیم، به رابطه بعدیمون منتقل میکنیم و شروع میشه ادامه همون جریان، ولی این دفعه با انسان جدید. خب طبیعتاً شخص دومی که وارد زندگیتون میشه اون هم ممکنه تجربیات تلخ و شیرینی از رابطه قبلیش داشته باشه و خب در ادامه قراره چه اتفاقی بیفته؟ دو انسان آسیب دیده در کنار هم قرار میگیرن و بر اساس آسیب‌ها که دیدن، توقعاتی که از یک رابطه دارن، دائما درگیر 1001 ترومای جدید میشن. اختلافات بسیار زیادی رو بین خودشون تجربه میکنن و وارد مرحله بعدی میشن، یعنی رابطه سوم. خب رابطه سوم قراره چه چیزی رو با ما اضافه بکنه؟ همه اونها رو داریم به مرحله سوم و مراحل بعدی منتقل میکنیم. حالا ما باید چیکار بکنیم که از این اتفاقات جلوگیری کنیم؟ چون اگر بخواد انسان با همین روال جلو بره، طبیعتاً میبینه بعد از 7 تا 8 تا رابطه و تغییر آدم‌های زندگیش دیگه نه چیزی از خودش باقی مونده نه از طرف مقابلش. خب دوره افسردگی شروع میشه، وارد یک کنج عزلتی میشین، مدت‌ها تنهایی رو میخواین تجربه بکنید که اون هم آسیب‌های خودش رو داره. بعد از مدتی سعی میکنید که وارد یک تجربه جدیدتر و متفاوت‌تر بشید
اون وقته که باز هم شما همون آدمید، مگر اینکه تغییرات رو در خودتون شروع کرده باشید، از اتفاقات گذشته تجربیاتی رو که میخواستین کسب کرده باشید رو به دست آورده باشید و دیگه با تجربه بسیار کامل، آگاهانه و عاقلانه وارد یک رابطه سالم بشید. همه اینها در کنار هم از ما انسانی میسازه که امروز ممکنه خطراتی رو برای خودمون و برای عزیزان و اطرافیانمون داشته باشیم. پس باید دقت بکنیم که خودمون رو در چه جایگاهی قرار دادیم و قراره در چه جایگاهی قرار بگیریم و اون نفری که وارد زندگی ما میشه قراره چه جایگاهی رو برای ما داشته باشه. اگر قرار ما از همدیگه سوء استفاده بکنیم و صرفاً آدم‌ها رو یا بر اساس ظواهرشون یا موقعیت یا قدرتی که دارن انتخاب بکنیم و بعدش متوجه بشیم که از اون چیزی که استانداردهای ذهنی ما بوده این آدم بسیار دوره، اون وقته که یا مجبور به ادامه هستید با تمام اون خطراتی که خدمتتون عرض کردم، یا اینکه بخواید شما هم یک ساختار جدیدی رو به وجود بیارید که طبیعتاً طرف مقابلتون با توجه به امتیازاتی که در اختیار شما قرار میده پذیرای این اتفاق نخواهد بود. یک نفر میاد از زیبایی خودش برای شما هزینه میکنه، از موقعیت اجتماعی خودش هزینه میکنه، یک نفر از نظر اقتصادی حمایت میکنه و هر کسی بر اساس آن چیزی که داره خواستگاه‌های متفاوتی رو هم طلب میکنه. پس باید یادمون باشه که داریم با چه جور آدم‌هایی وارد چه روابطی میشیم و دقت بکنیم که در ابتدای هر رابطه همه ما سعی میکنیم که بهترین خودمون رو ارائه بدیم، در صورتی که ممکنه همه ما در پس ذهنمون شخصیت‌های دوگانه‌ای داشته باشیم، آسیب‌های زیادی رو تجربه کرده باشیم، خدای نکرده درگیر عقده‌های حقارت باشیم، عقده‌های شخصیتی و اجتماعی و اقتصادی داشته باشیم و بخوایم همه اینها رو در جا از یک نفر مطالبه بکنیم، اون شخص هم ممکنه توان ارائه این خدمات رو به شما نداشته باشه. پس باید بدونیم که هدفمون از اینکه یک نفر رو به عنوان همراه، همدل، پارتنر، شریک زندگی انتخاب میکنیم در وهله اول چی هست؟ لیستی برای خودتون مشخص بکنید و بنویسید خواسته هاتون چیه. اما قبل از اینکه این لیست رو تهیه بکنید در ابتدا باید خودتون رو ارزیابی بکنید. یک معیاری رو برای خودتون بسنجید و یک لیست رو هم برای خودتون تهیه کنید که چه هستید، که هستید، چه توانایی هایی دارید، چه قابلیت ها و چه ویژگی هایی دارید و بر اساس آن چیزی که دارید مطالبه گر باشید. ببینید من توی شبکه‌های اجتماعی متفاوتی چیزهای مختلفی رو گوش میدم و میبینم که آدم‌ها میان سطح توقع بسیار بالایی رو ارائه میدن در صورتی که خودشون خیلی چیز خاصی رو در درونشون نیست. یعنی تمام اون عقده‌های حقارت رو متاسفانه میخوان در طرف مقابل پیدا بکنن و به دست بیارن. خب اگر ما یک چیزی رو به عنوان یک امتیاز میخوایم به دست بیاریم، طبیعتاً یا باید خودمون هم یک چیزی رو داشته باشیم و یا اینکه تلاش بکنیم برای اینکه خودمون رو ارتقا بدیم. هیچ چیزی بدون زحمت به دست نمیاد. در پست های بعدی مطمئناً راجع به این موضوع خیلی بیشتر باتون صحبت خواهم کرد. امیدوار هستم که مطالب مورد توجهتون قرار گرفته باشه، مفید فایده باشه و شما رو به خداوند بزرگ و مهربان میسپارم. شاد و پاینده و پیروز باشید.